بسم الله الرحمن الرحیم والحمد لله رب العالمین والصلاة والسلام علی سیدنا محمد و آله الطاهرین. عید سعید نیمه شعبان بر همه شما برادران و خواهران عزیز، بر همه ملت ایران، بر همه مسلمانان جهان و همه آزادی خواهان سطح دنیا مبارک باد. بنده متاسفانه توفیق دیدار نزدیک شما رو ندارم و ناچار از دور با شما حرف میزنم، لکن این هم تجربه است. امروز چند جمله درباره حضرت بقیت الله ارواحنا فدا عرض میکنیم، چند جمله هم درباره این مسئله جاری کشور با ملت عزیزمون صحبت میکنیم. اول سلامی عرض بکنیم خدمت حضرت بقیت الله ارواحنا فدا. السلام علیک یا بقیت الله فی ارضه، السلام علیک یا میثاق الله الذی اخذه و وکده، السلام علیک یا وعد الله الذی ضمنه، السلام علیک ایها العلم المنصوب والعلم المسبوب والقوت والرحمة الواسعة غیر مکذوب وعد غیر مکذوب. سلام بر تو ای ذخیره الهی در زمین بقیت الله، سلام بر تو ای عهد و میثاق استوار خداوندی، سلام بر تو ای وعده تضمین شده پروردگار، ای پرچم برافراشته، ای دانش از آسمان فرو باریده. دنباله این زیارت شریف آل یاسین عاشقانه است. السلام علیک حین تقوم، السلام علیک حین تقعد، السلام علیک حین تقرأ و تبین تا آخر. شاید در تاریخ بشر کمتر دوره‌ای اتفاق افتاده باشه که آحاد بشری در همه جای عالم، جامعه بشری به قدر امروز احساس نیاز به یک منجی داشته باشند. چه نخبگان که آگاهانه این نیاز رو احساس میکنند، چه بسیاری از مردم که احساس نیاز میکنند ولی در ناخودآگاه خودشون. احساس نیاز به یک منجی، احساس نیاز به مهدی، احساس نیاز به یک دست قدرت الهی، احساس نیاز به یک امامت معصوم، احساس نیاز به عصمت، به هدایت الهی. کمتر دوره‌ای در تاریخ این همه احساس نیاز به این حقیقت والا انسان سراغ داره. امروز بعد از آنی که بشریت مکاتب گوناگون و نهله‌های فکری گوناگون و مسلک‌های گوناگون رو تجربه کرده، از کمونیسم تا دموکراسی غربی تا لیبرال دموکراسی رایج در دنیا، با این همه ادعایی که اینها دارند، بشر بعد از اینکه اینها رو تجربه کرده احساس آسایش نمیکنه. بشر با این همه پیشرفت‌های علمی حیرت آور که به کلی وضع زندگی رو در جهان تغییر داده احساس خوشبختی نمیکنه. بشریت دچار فقر است، دچار بیماری است،
دچار فحشا و گناه است، دچار بی‌عدالتی است، دچار نابرابری است، دچار شکاف طبقاتی بسیار وسیع است. بشر دچار سوء استفاده قدرت هاست از علم. قدرت ها از علم سوء استفاده می کنند، از کشفیات طبیعت سوء استفاده می کنند، از توانایی های استخراج شده از طبیعت سوء استفاده می کنند. بشر با اینها مواجهه. اینها موجب شده است که انسانها احساس خستگی کنند در همه جای دنیا، احساس نیاز به یک دست نجات بخش کنند. مردم میلیاردها انسان در دنیا گرفتارند. بعضی ممکنه آسایش داشته باشند، لکن همونها هم آرامش ندارند. بشر دچار نگرانی است، دچار اضطراب است و این پیشرفت ها و این تحولات گوناگون نتوانسته است به بشر خوشبختی ببخشه. البته خرد انسانی نعمت بزرگی است، تجربه نعمت بزرگی است، نعمت‌های خداست و میتوانه بسیاری از مشکلات حیات رو حل کنه، لکن برخی از گره ها هست که با اینها باز نمیشه. فرض کنید همین مسئله عدالت به وسیله علم پیشرفته امروز و فناوری پیشرفته امروز قابل حل شدن نیست، گرهش باز شدنی نیست. امروز بی‌عدالتی در دنیا از علم تغذیه میکنه. یعنی علم پیشرفته در خدمت بی‌عدالتی است، در خدمت جنگ افروزی است، در خدمت تصرف سرزمین های دیگرانه، در خدمت سلطه بر ملت هاست. این گره ها رو دیگه علم نمیتوانه حل بکنه. اینها احتیاج داره به یک قدرت معنوی، قدرت الهی، دست پرقدرت امام معصوم. او بتوانه این چیزها رو انجام بده. لذا مأموریت بزرگ حضرت بقیت الله ارواحنا فدا عبارت است از یملأ الله به الارض قسطا و عدلا. مأموریت بزرگ اون بزرگوار قسط و عدل است. در بسیاری از روایات، در دعاها، در زیارتها به این معنا اشاره شده است، معنای ایجاد قسط و عدل. این اون چیزی است که جز از دست قدرت الهی که از آستین حضرت بقیت الله بیرون میاد امکان پذیر نیست. و این عدلی هم که انتظار هست حضرت به وجود بیارن، عدل در یک بخش خاص نیست، عدل در همه شؤون زندگی است. عدالت در قدرت، عدالت در ثروت، عدالت در سلامت، عدالت در کرامت انسانی، در منزلت اجتماعی، در همه ابعاد زندگی، عدالت در معنویت و امکان رشد. اینها چیزهایی است که انتظار هست که به وسیله حضرت بقیت الله ارواحنا فدا در عالم وجود، در دنیا به وجود بیاد و انشاءالله به لطف الهی خواهد شد. آحاد بشر، چه اونهایی که نخبه هستند و حوادث رو میتوانند تشخیص بدند، چه توده مردم که بعضی ها ممکنه گرفتار زندگی هستند، غافلند در سطح دنیا، در کشورهای مختلف، همه این احساس نیاز رو دارند، منتها بعضی آگاهانه، بعضی غیر آگاهانه. و البته در همه ادیان هم این وعده داده شده است. در همه ادیان وعده یک فرج و یک حرکت عظیم الهی در پایان، در
انتهای تاریخ، که البته اینم پایان تاریخ نیست، دنیا از زمان حضرت ولی عصر، دنیای واقعی و زندگی واقعی بشر از اون وقت شروع می شود. لکن در انتهای این وضع زندگی که امروز ما داریم همه وعده اونچنان عاقبتی رو دادند. خب پس این نیاز هست، لکن برای این که این نیاز جهت پیدا کند و مفید فایده ای باشه، در اسلام خواسته شده است از ما که انتظار داشته باشیم. انتظار فراتر از نیازمندی است، فراتر از احساس نیاز است. گفتن منتظر باشید. انتظار یعنی امید، انتظار یعنی اعتقاد به این که یک آینده قطعی وجود دارد. صرف نیاز نیست، انتظار سازنده است. لذا در روایات ما، معارف ما، انتظار فرج جایگاه بسیار مهمی داره که من حالا یک توضیحی در مورد انتظار فرج بعداً عرض بکنم. در توقیع شریف حضرت ولی عصر ارواحنا فداه به ابن بابوی، علی ابن بابوی، از قول پیغمبر صلی الله علیه و آله و سلم نقل شده که فرمود افضل اعمال امتی انتظار الفرج، یعنی برترین اعمال امت من اینه که منتظر فرج باشند، این امید. در یک روایتی از موسی بن جعفر علیه السلام افضل العباده بعد المعرفه انتظار الفرج. معرفت یعنی توحید و معرفت حقایق الهی، بعد از او انتظار فرج. از امیرالمؤمنین علیه السلام انتظر الفرج بلا تیأسوا من روح الله، انتظار فرج داشته باشید، از روح و رحمت و گشایش الهی مایوس نشید. پس در انتظار فرج امید هست، تحرک هست، اقدام وجود دارد که البته حالا در مورد انتظار فرج گفته شده است و مسلمه که انتظار فرج یعنی انتظار فرج حضرت ولی عصر، این یک مصداق از انتظار فرجه. اینی که پیغمبر میفرماید افضل و اعمال امتی انتظار الفرج، ناظر به همه مشکلاتی است که برای زندگی انسان پیش میاد. مشکلات گوناگونی در زندگی پیش میاد، انسان در این مواجهه با این مشکلات نبایستی مایوس بشود، باید انتظار فرج داشته باشه، باید بدانه که فرج خواهد آمد. خود انتظار فرج یک نوع فرج است که این روایتی است از حضرت موسی بن جعفر الست تعلم ان انتظار الفرج من الفرج. خود انتظار فرج، انتظار گشایش، خودش یک گشایشی است برای انسان. انسان رو از اون حالت یأس، از حال درماندگی که به کارهای عجیب و غریبی انسان رو وادار میکنه نجات میده. خب این معناش اینه، این که پیغمبر اینجور فرمود و ائمه، یعنی امت محمدی صلی الله علیه و آله و سلم در هیچ حادثه ای از حوادث زندگی دچار یأس و ناامیدی نمیشوند و همیشه در همه حال انتظار فرج دارن. خب انتظار به معنای فقط نشستن و دست روی دست گذاشتن و چشم به در دوختن هم نیست. انتظار به معنای آماده شدن است، به معنای اقدام کردن است، به معنای این است که انسان احساس کند عاقبتی وجود دارد که می شود به او دست یافت. برای رسیدن به اون عاقبت بایستی تلاش کنه. ما که انتظار فرج داریم، انتظار ظهور حضرت بقیت الله ارواحنا فداه رو داریم، باید در این راه تلاش کنیم. باید تلاش کنیم در راه ایجاد جامعه مهدوی، جامعه مهدوی، هم خودسازی کنیم، هم به قدر توانمون، به قدر امکانمون دگرسازی کنیم و بتوانیم محیط پیرامونی خود رو به هر اندازه‌ای که در وسع و قدرت ماست
بتوانیم به جامعه مهدوی نزدیک کنیم که جامعه مهدوی جامعه قسط است، جامعه معنویت است، جامعه معرفت است، جامعه برادری و اخوت است، جامعه علم است، جامعه عزت است. یک نکته در باب انتظار فرج این است که انتظار فرج غیر از بی‌صبری و مدت معین کردنه که انسان یک زمانی رو در نظر بگیره که در فلان تاریخ مثلا بایستی این حادثه تمام بشه یا این شدت به پایان برسه یا حضرت ظهور کنن، که بی‌صبری کنه انسان، پا به زمین بکوبه، بی‌صبری کنه. این انتظار فرج این نیست. انتظار فرج یعنی آماده سازی خود. بی‌صبری کردن، عجله کردن جزو چیزهایی است که ممنوع است. در یک روایتی دارد که ان الله لا یعجل لعجلة العباد. اگر شما عجله میکنی، شتاب زدگی به خرج بدی، اینجور معناش این نیست که حالا خدا هم تابع عجله شما تصمیم بگیره و عجله کنه. نه، هر چیزی قراری دارد، وقت معینی دارد، حکمتی دارد، بر اساس اون حکمت انجام میگیره. این نکته دیگر هم عرض کردیم که انتظار فرج هم مراد فرج نهایی است که ظهور حضرت است، هم فرج بعدش شده است، یعنی فرج بعد از حوادث دشوار و حوادث همهگیر که مثل همین حوادثی که امروز در دنیا وجود دارد که خیلی ها رو مایوس میکنه، خیلی ها رو وادار به خودکشی میکنه. لکن وقتی که انتظار فرج وجود دارد، نه، انسان میدونه که این حادثه بلا شک تمام خواهد شد. خب یک نکته دیگر هم اینجا وجود دارد و این که این آرامش روانی ناشی از انتظار فرج، این اطمینان نفسی که انسان داره که تلاطم ندارد نفس انسان و دل انسان، این رو می شود افزایش داد به وسیله دعا، به وسیله استغاثه، به وسیله مناجات با پروردگار. الا به ذکر الله تطمئن القلوب. این دعاهایی که وارد شده است، حالا ما الان در ماه شریف شعبان هستیم، بعد هم در ماه رمضان دعاهای فراوان، مناجاتهای گوناگون و تکلم با خدای متعال بدون واسطه، این خیلی مهمه. یا با راز و نیاز کردن با ائمه هدی علیهم السلام که نزدیکترین آحاد عالم وجود به پروردگار متعال هستند. اینها به انسان آرامش و امکان اطمینان و آرامش میده. یاد خدای متعال گشایش به انسان میدهد، بهجت میدهد به انسان و رحمت الهی رو هم جلب میکنه که دیشب قطعاً میلیون ها دست به دعا برداشته شده آثار و برکاتی خواهد داشت. دیشب میلیون ها نفر موفق شدند که دلهاشون رو با خدا آشنا کنن، متصل کنن و دست به دعا بردارن و با خدا حرف بزنن. بلا شک این آثار خوب خودش رو هم در خود اونها و هم در کل جامعه نشان خواهد داد و برکات زیادی خواهد داد. این چند جمله‌ای که درباره مسئله ظهور و فرج و قیام حضرت بقیت الله خواستیم عرض کنیم. حرف در این زمینه‌ها البته خیلی زیاده و همین مقدار رو من بسنده میکنم. اما در مورد این حادثه رایج کشور که حادثه کروناست، خب این یک ابتلای عمومی است، یک آزمون است، آزمون برای دنیاست، هم برای دولت‌ها هم برای ملت‌ها. دولت‌ها هم در این حادثه امتحان میشن، ملت‌ها هم در این حادثه امتحان میشن. آزمون عجیبی است. البته در مورد آمارها و اقدامهای بسیار خوبی که انجام گرفته است و توصیه‌هایی که مسئولین میکنن حرف زیاد زده شده و به قدر کافی مطالبی رو گفتن
صدا و سیما هم انصافاً در این زمینه بسیار خوب عمل کرده و خوب کار کرده است در این مورد. من در این زمینه ها عرضی ندارم، لکن چند نکته رو میخوام عرض بکنم. یک نکته این است که ملت ایران در این آزمون درخشید، خوش درخشید. ملت ایران در آزمون کرونا، در این بیماری عمومی، این وبای مدرن در واقع باید گفت، ملت ایران خوب درخشیدند. اولا اوج این افتخار ملی متعلق است به مجموعه درمانی کشور که من بارها گفتم، باز هم تکرار باید بکنم، عظمت کار اینها و ارزش فداکاری اینها رو، چه پزشکان، چه پرستاران، چه متخصصین علوم آزمایشگاهی، چه رادیولوژی، چه بهورزان خانه‌های بهداشت، چه بخش‌های خدمات، چه بخش‌های تحقیقات، چه مدیریت‌ها در خود وزارتخانه و حول و حوش وزارت بهداشت، مدیریت‌هایی که در این زمینه فعالن. این اوج افتخار متعلق به اینهاست. اینها جان خودشون رو و سلامت خودشون رو در خدمت مردم قرار دادن. این خیلی با اهمیت و با عظمت. رنج دوری از خانواده رو تحمل کردن. حتی در نوروز و تعطیلات نوروزی هم خیلی از اینها به خانواده هاشون سر نزدن. دچار بیخوابی، دچار مشکلات فشارهای عصبی ناشی از برخورد با بیمار بدحال، اینها را همه رو به جان خریدند و این یک خاطره خوشی از دستگاه و مجموعه های درمانی کشور در ذهن این ملت خواهد ماند. این یک خاطره خوشی است که در این دوره جامعه پزشکی و پرستاری و جامعه درمانی کشور از خودش یادگار خوبی و خاطره خوبی رو به جا گذاشت. در کنار اینها داوطلبان، اون کسانی که جزو مجموعه های درمانی هم نبودن اما داوطلبانه آمدن وارد این میدان شدند. طلاب جهادی، دانشجویان جهادی، هزاران بسیجی پرتلاش، هزاران بسیجی در بخش‌های مختلف کشور و آحاد مردم، خدمات با ارزشی که واقعاً از توصیف بالاتر است، اینها ارائه کردند که انسان رو حقیقتاً خرسند میکنه از سوی و ممنون و متشکر میکنه از سوی دیگری. در کنار اینها نیروهای مسلح، انصافاً نیروهای مسلح از همه توان سازندگی خود و ابتکار خود استفاده کردند، حتی در زمینه علمی، حتی در زمینه مسائل کشفیات و ساخت و ساز و تولید امکانات بهداشتی و درمانی، از بیمارستان‌ها تا نقاهتگاه‌ها تا بقیه وسایلی که در اختیار نیروهای مسلح بود، بهترین بخش‌های خود را در خدمت این کار گذاشتند. توان سازندگیشون، توان ابتکارشون رو و در عرصه علم و عمل. بعد معلوم شد که ظرفیت‌های جدیدی کشف شد، معلوم شد ظرفیت‌های بسیار زیادی در داخل نیروهای مسلح و همچنین بیرون نیروهای مسلح وجود دارد که این ظرفیت‌ها رو ما نمی‌شناختیم. این جوان‌هایی که میان در تلویزیون توضیح میدن کارهایی که کردن، چیزهایی که ساختن، اینها رو غالبا ما نمی‌شناختیم. این ظرفیت‌های کشف شده جدیده. مردم هم انصافاً مشارکت‌های مردمی مشارکت‌های بسیار زیبا و صحنه‌های جالب و شگفت انگیزی رو به وجود آورده. در همه جا هست. من چند مورد رو
به خصوص اسم میارم، این به معنای این نیست که این چند مورد اختصاص دارن، نه، حالا اینا گزارش ببنده شده، اینها رو من عرض میکنم. مثلا در سبزوار طرح هر محله یک قربانی شروع شده. اهل محل جمع میشوند، یک گوسفند قربانی میکنن، به نیازمندان همون محل گوشت میدن. این خیلی چیز لازم و مهم و کار جالبی است که اینها انجام میدن برای اطعام نیازمندان. یا در یزد مادر شهیدی با همکاری جمعی از بانوان که همراه کرده با خود عده‌ای از بانوان رو، خانه‌های خودشون رو تبدیل کردن به خیاطخانه که در این خیاطخانه‌ها ماسک تولید میکنن و مجانی در اختیار مردم میگذارن. یا در نهاوند گروهی از بانوان که در زمان دفاع مقدس نان میپختن و برای جبهه میفرستادن، اینا فعال شدن برای مهار بیماری و کمک میکنن. در خوزستان طلاب قرارگاه تشکیل دادند و حتی داخل خانه های مردم را هم ضد عفونی میکنن. در شیراز معتمدین محلی با صاحبان املاک، صاحبان خانه ها و مغازه ها صحبت میکنن که اجاره نگیرن یا تخفیف بدن یا مهلت بدن و کمک بشود به کاسب. در تبریز رئیس حوزه علمیه خودش وارد شده و به شکل میدانی مشغول فعالیت. در یکی از شهرها نامزد حزب اللهی که در انتخابات رأی نیاورده، ستاد خودش را تعطیل نکرده و نگه داشته و فعالان رو در خدمت حرکت جهادی و مبارزه با کرونا سازماندهی کرده. اینا البته گزارش‌های محدودی است که بنده حالا علل اجاله در اختیار داشتم، ولیکن صدها مورد شبیه این، بلکه هزارها مورد شبیه این در سرتاسر کشور به شکل‌های گوناگون وجود داره که من به بعضی از اینها هم قبلا در صحبت قبلی اشاره کردم. اینها این مهمه که توجه کنیم، اینها نشانه عمق فرهنگ اسلامی و رسوخ فرهنگ اسلامی در مردم ماست، در دل مردم ماست. برخلاف خواسته و ادعای کسانی که در این یکی دو دهه اخیر به خصوص متاسفانه بعضی ها تلاش کردند که فرهنگ ایرانی رو تحقیر کنند، فرهنگ اسلامی ایرانی رو تحقیر کنند، برای اینکه مردم رو متوجه فرهنگ غربی و سبک زندگی غربی بکنند. برخلاف خواسته اونها، نه، خوشبختانه این احساس در احساس تفکر اسلامی، فرهنگ اسلامی و زنجیره ارزش‌های اسلامی در مردم بسیار احساس قوی و راسخی است. خب متقابلا فرهنگ و تمدن غربی هم محصول خودش رو نشان داد. اونچه که در غرب، در کشورهای غربی، در اروپا و آمریکا اتفاق افتاد که خب بعضی از اونها رو تلویزیون ما گفت، لکن بعضی از اونها رو هم در تلویزیون گفته نمی شود، اطلاعاتی است که به ما میرسه و ما میدونیم. نشان دادن محصول تربیت خود رو غرب نشان داد. این که یک دولتی ماسک متعلق به یک دولت دیگر رو، دستکش متعلق به یک دولت دیگر رو سر راه مصادره کنه و به طرف خودش ببره، که این اتفاق در مورد چند دولت در اروپا و در آمریکا اتفاق افتاد. یا مردم هر روز در ظرف مدت کوتاهی، در ظرف 1 ساعت یا 2 ساعت فروشگاه ها رو تخلیه کنند، هرس بزنن برای خرید بیشتر که برن یخچال ها و فریزرهای خانه خودشون رو پر کنن و دکان ها خالی بشه، که نشون دادن قفسه های خالی رو توی تلویزیون های دنیا نشون دادن، تلویزیون ما هم نقل کرد از اونها. یا کسانی برای چند دستمال توالت
به جان هم بیفتن، یا کسانی برای خرید اسلحه صف بکشند. نشون داد که مردم صف کشیدن برن اسلحه بخرن، چون احساس خطر میکنن در این ایام که باید اسلحه داشته باشن. یا بیماران رو از هم فاصله بگذار، اولویت برای بیمارها قائل بشن. بیمار پیر رو معالجه نکنه، میگه بیمار پیر و از کار افتاده و دچار مشکلات اساسی، این لزومی نداره ما زحمت بکشیم با این محدودیت اینو معالجه کنیم. این چیزهایی است که در اونجا اتفاق افتاده. بعضیا خودکشی کردن از ترس کرونا، از ترس مرگ خودکشی کردن. اینها رفتارهایی است که برخی از ملت‌های غربی از خودشون نشون دادن. این البته نتیجه منطقی و طبیعی فلسفه حاکم بر تمدن غربی است. فلسفه فردگرایی، فلسفه مادیگری، فلسفه های غالباً بیخدایی که اگر اعتقادی هم به خدا هست، اون اعتقاد توحیدی صحیح عمیق معرفت‌زا نیست. این هم این مسئله است. یک بعد که من اینجا این رو هم عرض بکنم، یکی از سناتورهای غربی همین چند روز گفته بود که غرب وحشی زنده شده. این حرف اوناست. ما وقتی که بگیم غرب یک روح وحشیگری درش وجود داره که با ظاهر آراسته و ادکلون زده و کراوات بستش منافاتی نداره، بعضیا تعجب میکنن و انکار میکنن. این حالا خودشون میگن این نماد زنده شدن غرب وحشی است. یک بعد دیگری که در مورد این حادثه وجود داره، رفتار عمومی ملت عزیز ماست در بکار بستن توصیه ها، که انسان مشاهده میکنه واقعا مردم اونچه رو که ستاد ملی مبارزه به صورت قاطع بیان میکنه مردم عمل میکنن. بله ممکنه یه وقتی یه چیزی رو به صورت مردد بیان کنن، مردم به این نتیجه نرسن که باید این کار رو کرد، اما اونجایی که به صورت قاطع مطلبی گفته می شود و احساس میکنن که این کار باید انجام بگیرد، مردم همراهی میکنن با مصوبات مسئولین. یک نمونهش مسئله روز 13 فروردین امروز بود. انسان باور نمیکرد که مردم 13 بدر رو تعطیل کنن، اما تعطیل کردن. مردم 13 بدر نرفتن. این نشان دهنده این است که مردم به معنای واقعی کلمه یک نظم عمومی رو پذیرفتند در مواجهه با این حادثه، که البته این باید ادامه پیدا کنه. این نظم عمومی بایستی وجود داشته باشه، باید تصمیم‌های ستاد ملی که در این زمینه مسئول درجه اول ستاد ملی است بایستی جدی گرفته بشه، بر طبق اونها عمل بشه. یک بعد دیگر در این قضیه این است که البته کرونا خب یک مشکل بزرگ برای بشریت امروز، یک ابتلاع بزرگ و خطرناکی است که به بشریت رو آورده. لکن این مشکل در قیاس با، در مقایسه با بسیاری از مشکلات چیز کوچکی به حساب میاد. ما مشکلات فراوانی رو در دنیا و در کشور خودمون مشاهده کردیم، داشتیم، که از این حادثه کمتر نبود بلکه بیشتر بود. از جمله درست در همین ایامی که کرونا به منطقه ما وارد شد، در 32 سال قبل از این در همین ایام هواپیماهای صدام مواد شیمیایی رو ریختند در یک بخش‌هایی از مردم ما و مردم خودشون. هزاران نفر رو کشتند با گاز خردل و اینها. این اتفاق افتاد و البته همه قدرت‌های دنیا هم اون روز از صدام حمایت می‌کردن
به او کمک میکردن. بعضی از همین کشورهای متمدن و مترقی در ادعا بعضی از همین ها مواد شیمیایی رو به او دادن، سلاح شیمیایی رو در اختیار او گذاشتن و تا امروز هم احدی از اونها حساب پس نداده، جواب نگفته که چرا این جنایت رو اینها انجام دادن. و اون جنایتکار صدام با مردم ما اینجور عمل کرد، با مردم خودش در حلبچه هم همینجور عمل کرد. اونجا هم به خاطر اینکه احساس کرده بود که ممکنه مردم حلبچه با رزمندگان جمهوری اسلامی همکاری داشته باشن، اونجا هم ریخت مردم رو توی کوچه و خیابان به کام مرگ کشوند. اینها خب هست و در جنگ‌های بزرگ دنیا، در 2 جنگ جهانی میلیون‌ها نفر کشته شدن. حالا در قضیه کرونا مثلا گفته میشه که مثلا تا حالا 1 میلیون و چقدر در دنیا، در سطح دنیا کشته شدن. در جنگ اول و دوم که در اروپا اتفاق افتاد با فاصله حدود 20 سال، در این 2 جنگ چندین میلیون، حالا الان دقیق من یادم نیست، اما میدونم بیش از 10 میلیون جمعیت در این جنگ ها به قتل رسیدند. و اینها در جنگ ویتنام همینجور که آمریکا به ویتنام حمله کرد، در جنگ های گوناگون دیگه، در همین اواخر در حمله به عراق عده زیادی کشته شدند، به شهادت رسیدند به وسیله عوامل آمریکا و امثال اینها فراوان اتفاق افتاده. پس ما وقتی که راجع به این قضیه فکر میکنیم، از بقیه حوادث مهمی که در دنیا همواره وجود داشته نبایستی غفلت بکنیم و بدانیم که همین حالا هم میلیون ها انسان در زیر فشار ظلم و ستم دشمن و دشمنی های دشمنان قدرتمندان الان رنج میبرند. مردم در یمن، مردم در فلسطین و در بسیاری از نقاط دیگر جهان زیر فشار هستند. پس مسئله کرونا ما را از توطئه دشمنها غافل نکنه، از توطئه استکبار غافل نکنه که دشمنی استکبار هم با اصل نظام جمهوری اسلامی است. این که کسی خیال کنه که ما دشمنی نکنیم تا با ما دشمنی نکنن، این نیست. اصل نظام جمهوری اسلامی، اصل مردم سالاری اسلامی از نظر اونها قابل قبول نیست، قابل فهم نیست و قابل تحمل نیست. این هم یک نکته. ما عرض میکنیم که مسئولان در ستاد ملی مشغولن، به طور جدی مشغول کارن و گزارشاش به ما داده میشه، اطلاع پیدا میکنیم و برای برخی از قشرهای ضعیف هم فکرهایی کردن که من توصیه میکنم، تأکید میکنم که این برنامه هایی که مسئولین دولتی برای برخی از قشرهای ضعیف در نظر گرفتن، اینها رو هرچه سریعتر، هرچه بیشتر، هرچه بهتر انشاءالله به اجرا در بیارن. لکن در کنار این مردم هم وظیفه دارن. عده‌ای هستن که در این شرایط و در این اوضاع حقیقتا زندگیشون به سختی قابل گذران هست و نمیتوانند زندگی معمولی عادی خودشون رو اداره کنن. مردمی که دستشون باز هست و توانایی دارن بایستی در این زمینه فعالیت وسیعی رو شروع کنن. این در صلوات شریف شجرة النبوة میخونیم که ورزقنی مواسات من قطرت علیه من رزقک به ما فضلت علیه من فضلک و احییتنی تحت ظلک. یعنی این یکی از کارهای لازمی است که بایستی انجام بگیره. به خصوص ماه رمضان در پیشه. ماه رمضان ماه انفاق است، ماه ایثار است، ماه کمک به مستمندان است. چه خوبه که یک رزمایش گسترده‌ای در کشور به وجود بیاد برای مواسات و همدلی و کمک مؤمنانه به نیازمندان و
فقرا که این اگر اتفاق بیفته خاطره خوشی رو در ذهنها از امسال خواهد گذاشت. ما برای اینکه ارادتمون به امام زمان ثابت بشود بایستی صحنه ها و جلوه هایی از جامعه مهدوی رو خودمون به وجود بیاریم که عرض کردیم جامعه مهدوی جامعه قسط است، عدل است و جامعه عزت است، جامعه علم است، جامعه مواسات و برادری است. اینها رو بایستی ما در زندگی خودمون تحقق ببخشیم به قدر امکان خودمون. این ما رو نزدیک میکنه. نکته آخری که عرض میکنم این است که در غیاب جلسات عمومی ماه رمضان که این جلسات عمومی، جلسات دعا، جلسات سخنرانی، جلسات توسل بسیار مغتنم بود که امسال علی القاعده محرومیم از این جلسات. در غیاب این جلسات از عبادت و تضرع و خشوع در تنهایی غفلت نشه. ما می توانیم در اتاق خودمون، در خلوت خودمون، در خانواده خودمون، در میان خانواده و فرزندان خودمون می توانیم همین معنا رو، همین توجه رو، همین خشوع و خضوع رو به وجود بیاریم و البته خب در برنامه‌های تلویزیون مواردی هم پخش می شود که از اون هم می شود استفاده کرد و بایستی این کار رو انجام بگیریم. یه توصیه هم به مسئولین عرض می کنیم، هم مسئولین و هم فعالان جوان در عرصه علم و فناوری که دو چیز فراموش نشود. یکی مسئله جهش و تولیده که این حیاتی است برای کشور. ما بایستی به هر قیمتی هست مسئله تولید رو دنبال کنیم و به معنای واقعی کلمه جهش برای تولید به وجود بیاریم. یکی هم مسئله ساخت و ساز و کار آزمایشگاهی و تولید نیازهای فراوانی است که جوانها در بخش‌های آزمایشگاهی این رو انشالله دنبال میکنن. از خداوند متعال سعادت ملت ایران رو مسئلت میکنیم. خداوند روح مطهر امام بزرگوار رو شاد کند، ارواح طیبه شهیدان عزیز رو با پیغمبر محشور کنه و انشاءالله اونچوری که آرزوهای بزرگ ملت ایران است تحقق ببخشه و فرج ولی عصر ارواحنا فداه رو انشاءالله نزدیک کنه. و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. این مطلبی که من گفتم که 1 میلیون نفر کشته شدند، از این اشتباه بود. 1 میلیون و خورده‌ای مبتلا شدند. تعداد کسانی که از دنیا رفتن در سطح دنیا خیلی کمتر از اینه. 1 میلیون مبتلا شدند تا حالا و تعدادی هم البته از دنیا رفتن که از این مقدار کمتره. من اشتباها گفتم 1 میلیون از دنیا رفتن و یا کشته شدن مثلا.